سلام سلام سلام. سلام سلام، خوش اومدید به دومین نشست سالیانه سلامت روان با EFD. خیلی خوشحالم که اینجا هستید. سلام سلام، خوش اومدین. بذارید ما موضوعمون رو اینجا بنویسیم. سلام سلام، خوش آمدین. خیلی خوش اومدین. مرسی از محبتتون. خوش اومدید. امروز و این لحظه با کلی هیجان و انرژی قراره که نشست سالیانمون رو، در واقع نشست سال 1400 رو شروع بکنیم. با یک مهمان ویژه هم قرار هست که افتتاح بکنیم نشستمون رو و امیدوارم که این گفتگو، این مصاحبه برای همه شما بتونه راهگشا باشه به امید خدا. من منتظر هستم که خانم تانیای عزیز به ما بپیوندن و مستقیما بریم سراغ مصاحبه امروز. ممنون از لطفتون. بله، لایو رو برای مدت محدودی، فکر می‌کنم حدوداً یک هفته سیو خواهیم کرد که بتونن همه عزیزان ازش استفاده ببرن. من منتظر خانم تانیا هستم و امروز قراره در مورد موضوع پس گرفتن قدرت درونمون صحبت بکنیم. اینکه چطور به گونه‌ای تو این یک سالی که گذشت هممون تحت تاثیر اتفاقات کرونا و پندمیک قرار گرفتیم و چقدر به گونه‌ای قدرتمون رو از دست دادیم، احساس ضعف کردیم، ضعیف شدیم، آسیب دیدیم و همه اینها. قراره که روی این موضوع صحبت بکنیم و قراره که با تکنیک خیلی ویژه‌ای که خود خانم تانیا پرینس بنیانگذار این روش هست در واقع روش کار بکنیم. من خیلی خیلی خوشحالم که این فرصت پیش اومده که بتونیم در فضای فارسی خیلی مستقیم و از سرچشمه اصلی این روش MBIR رو در واقع ارائه بکنیم و شما این شانس و فرصت رو داریم که مستقیما با صدای دوست داشتنی و شیرین خود خانم تانیا این تکنیک رو تجربه بکنید. چون احتمالاً همونجور که میدونید خود من MBIR تراپیست هم هستم و این کار رو انجام میدم. از این تکنیک برای مراجعینم استفاده میکنم، ولی همچنان خیلی همیشه دلم میخواسته که این رو شما از زبان شیرین خود خانم تانیا تجربه بکنید. من همچنان منتظر خانم تانیا و عجیبی که چرا اینجا نیستن، نکنه که هستن و من نمیبینمشون. خیلی عجیبه. اجازه بدین که بهشون یک پیام بدیم. امروز شنیدم که اینستاگرام مشکل داره به لحاظ فنی و باگ داره. امیدوارم که این ماجرا ایجاد مشکل نکنه برای کار ما. خب
به ایشون در حال پیام دادن هستم و خیلی عجیبه برام. کاش لایو یه دکمه پازم داشت، ما پازش میکردیم نگهش میداشتیم تا ببینیم که ماجرا چیه. میگن که اینجا هستن. Hi Tanya, are you here? Hey Tanya, could you please just send me a request if you are here? عجیب است، خانم تانیا اینجا ظاهرن و ما نمیبینیمشون. خیلی عجیبه که آپشن ریکوست رو هم به من نمیده. آها اوکی. اوکی، ما بریم در واقع سلام خوش آمدید. ما بریم و با رزومه خانم تانیا شروع بکنیم. بعد از اون من رزومه انگلیسیشون رو هم میخونم که بعد از اون وارد لایو بشم. اوکی، من همچنان منتظر هستم. اوکی، خانم تانیا پرینس یکی از 29 مستر انحصاری EFT و شاگرد مستقیم آقای گریکرک هستند. ایشون همچنین NLP ترینر هم هستند و در رزومه کاری خودشون سابقه 28 سال تراپی بر روی هزاران مراجع رو دارن و همینطور یکی از با سابقه ترین مؤسسات آموزش تخصصی کارشناس EFT رو در دنیا زیر نظر سازمان EFT اینترنشنال به عهده دارن. ایشون سخنران در کنفرانس ها و نشست های متعدد جهانی بودن و ما در دومین نشست سالیانه EFT خیلی خوشحالیم که ایشون رو در کنار خودمون داریم و در گفتگوی امروز هم همونطور که گفتم قراره یکی از روش هایی که ایشون در واقع بنیانگذارش هستن رو روش صحبت بکنیم. ایشون 2 تا روش رو خودشون به نام خودشون در دنیا ثبت کردن. روش اول اسمش هست MBIR، روشی که امروز ما میخوایم ازش استفاده بکنیم، و روش دوم DSR هست که همه با یک بک‌گراند کاملا علمی در دنیا به نام ایشون ثبت شده و به همین دلیل ایشون رو یکی از پیشروان در عرصه EFT میشناسن، به خاطر خصوصا این 2 روشی که در سالهای اخیر به جهان EFT اضافه کردن. بریم من در واقع مثل این که اینجا ریکوست اومد. بریم من رزومه خانم تانیا رو به انگلیسی هم بخونم و بتونیم بهشون خوش آمد بگیم. تانیا Prince is an EFT founding master, one of only 29 worldwide. She runs one of the longest established EFT training organization in the world, training both therapists in EFT as well as the trainers in the UK and internationally. She is also a regular conference speaker and author. She is a leading innovator in the field of energy psychology, having developed the EFT-based technique, deep state repatterning, and MBIR, which is mindfulness-based inner repatterning. Tanya is also an NLP trainer. She is also the host of the EFT Unleashed podcast now. Tanya has also worked with thousands of clients in her private practice, and she has over 28 years of experience of working in the field of therapy. So, honored and humbled to kick off our live event
with Tanya. Welcome, Tanya. Hi. Hopefully you can get my request now. Hi, Tanya. Oh. Yes, it wasn't letting me join there for some reason. I know. So, how are you doing? Thank you, and thank you for inviting me to be part of your summit. I'm really, really happy about that. Thank you. It's an absolute pleasure, and I'm so happy to have you here. And thank you for joining us. You know, since last year, our last interview, do you remember? It was the beginning of this pandemic, and what a year has been. Kind of roller coaster. Yeah, long time ago, isn't it? Yeah, I can't believe how many, how much change has happened since we had our interview last year. Yeah, it's been quite an unusual, really, actually, when I refer to last year to friends, I call it the weird year. Very weird, very strange year. I don't think I would have ever foreseen what would have happened last year. Mm-hmm. Yeah, exactly. So we are going, as you have experience of that from last year. As you know, we are going to speak in a small chunks, and I'm going to translate it. Yes, thank you. Yeah. Mm-hmm. So, خب ما فقط سلام علیک کردیم. از طرف شما من هم خوش آمد گفتم به خانم تانیا و اینکه لطف کردن و وقتشون رو در اختیار ما گذاشتن و در مورد از سال گذشته که ما در واقع اولین سال نشست رو برگزار کردیم و خانم تانیا مهمانمون بود صحبت کردیم که از اون فاصله تا روز چقدر دنیای ما تغییر کرد، چقدر اتفاقات عجیب غریبی برامون افتاد و چه سال عجیب غریبی بوده. و خانم تانیا هم نظرشون همینه که هیچ فکر نمی‌کنیم که قراره چه اتفاقاتی رو پیش رو داشته باشیم. So, with the pandemic, we've all been affected in so many levels, everyone. And it's been quite challenging, and we faced a lot of challenges. So, millions of people lost their loved ones. And the world has experienced a very high level of anxiety, uncertainty, and of course economic issues, and with all these feelings, it's just tend to left us feel powerless and kind of vulnerable. So I mean, I would say this is the same feeling for everyone across the world. This is something that we all have had experience of it, have a taste of it. So how do you think about that? And always there is a question from my clients, from my audience, who's been asking, is these feelings are normal? Or how we should cope with that? And it's kind of people thinking, oh, with all this negativity going on in the world, how we could be positive, how we should cope with that. Yeah, I mean, it's a really interesting question, isn't it? And I see why people feel powerless, because, we don't really have a lot of control over what's happening right now. Exactly, yeah. And, I think a lot of us do feel very powerless in that. And which, of course, is a setup for beginning to feel depressed, really, isn't it? If you feel powerless, helpless, trapped, all very, very powerful emotions. And I would think it may be quite normal in the current circumstances. But then to me, it's how do we manage to get ourselves into a better place here? Even though these things are still happening, they're ongoing. What can we do to come back into our own power? Because we can do that. We can come into our own power, even with quite challenging things around us, really. And it is challenging. Admittedly, really, it's a challenging situation. Yeah. I know, yeah. So let me just translate this bit. خب من به عنوان اولین سوال از خانم تانیا پرسیدم که با همه این احساساتی که همه ما توی این یک سال تجربه کردیم، خیلی ها عزیزانشون رو از دست دادن،
خود من از جمله کسانی هستم که اخیراً تعدادی از اعضای فامیلیمون رو از دست دادیم و خب خیلی شرایط سختی برای همه بوده. اضطراب، مسائل مالی، همه جوره همه آسیب دیدن توی این 1 سال گذشته. حالا وقتی این همه نگاتیویتی، این همه منفی بافی، این همه اصلا موج منفی در دنیا وجود داره، حتی با واکسن هنوز کلی نگاه منفی وجود داره که نه ما حالا قرار نیست از شر این ماجرا خلاص بشیم. تمام عدم قطعیت و کنترل نداشتنی که این روزها وجود داره. حالا ما باید چیکار کنیم؟ خیلی از شما از من میپرسید این واقعا نرماله که ما اینقدر حالمون بده؟ و سوال اول من این بود آیا این نرماله ما اینقدر حالمون بد باشه؟ و سوال دومم این بود که حالا باید چیکار بکنیم باهاش؟ و پاسخ تانیا اینه که اوکی، کاملا نرماله، تمام این احساسات نرماله، به خاطر اینکه ما چیزی رو تجربه کردیم که در زندگی عادیمون و در تمام عمرمون تجربه نکردیم. پس نکته مهم اینه که حواسمون باشه اوکی این اتفاق افتاده، خیلی چالش و چالشمون زیاد بوده، تا اینجاش هیچ مشکلی نیست، ولی اونجایی مهمه که شما بدونید چطور باید بتونید خودتون رو و شرایطتون رو حفظ بکنید، نذارید، چون دیپرس شدن یا افسرده شدن بسیار در کمینه و خیلی نزدیکه تو این شرایط. خیلی مهمه که شما بتونید خودتون رو حفظ بکنید و بتونید به نقطه‌ای از استیبیلیتی یا اطمینان برسید. Yeah, that's I just translate that. Hopefully I've got everything. Yeah. Yeah, but you know what I usually say to my, that's my opinion actually. It's normal to feel all these feelings, but in my opinion, it's just not normal to stuck in it. This is what you exactly mentioned. It's not normal to get buried by all these feelings. Yeah, and that's what it is, isn't it, really? What can we do to begin to get ourselves out of these feelings? And I think one of the first things is actually to take action. We often feel powerless when we're not taking action, but the moment we begin to do something about the situation, we begin to come back into our own power. And one of the simplest things you can begin to do, because I don't think, external to ourselves in the outside world, maybe we can't change so much of that. That's maybe not within our ability to change, but what we can change is how we feel, what's going on within us. And, the moment you begin to work on that, you begin to reclaim your own power. Because we can change how we feel about different things, and that's how you begin to reclaim your own power. I think it's something within our abilities to do. Yeah, absolutely. This is what I exactly wanted to just mention it and you nailed it actually. خب من در جواب سوال من در رابطه با این موضوع و اینکه خب حالا باید با این ماجرا چیکار کنیم، چطوری ما میتونیم این قدرت از بین رفته رو در خودمون دوباره بیدار کنیم و زنده بکنیم، تانیا نظرشون اینه که خیلی جالب بود که من این جمله رو گفتم که من خودم معتقدم، برای خودم هم برای شاگردانم، دانشجویانم، مراجعینم، همیشه نظرم اینه که هیچ اشکالی نداره که ما این احساسات و حال بد رو تجربه کنیم، فقط اشکالش اونجاست که توش گیر کنیم و احساس کنیم داریم زیر این احساسات دفن میشیم. اینجاشه که اشکال داره و خانم تانیا دقیقاً همین رو بهش تاکید کرد که ما معمولاً میخوایم از شر احساساتمون خلاص بشیم، در حالی که اصلا لازم نیست از شرش خلاص بشیم. مسئله اینه که به جای تلاش برای سرکوب کردن یا گیر کردن تو حال بعد، نکته اول برای پس گرفتن قدرتمون، برای بهبودی احوالاتمون اینه که بتونیم یه حرکتی انجام بدیم، براش یه کاری بکنیم. وقتی شروع میکنیم براش یه کاری میکنیم، یواش یواش احساس میکنیم، احساس قدرتمندی به شرایط پیدا میکنیم. ولی وقتی نشستیم و فقط قصه‌اش رو میخوریم، حالمون بدتر میشه و احساس بی‌قدرتی و ضعفمون شدت پیدا میکنه. در نتیجه و خانم تانیا نظرش اینه که نکته مهم و خبر خوب اینه که ما میتونیم احساساتمون رو عوض کنیم، چون هیچ کنترلی به شرایط بیرونی نداریم و وقتی نمیتونیم شرایط بیرون رو عوض کنیم، وقتی شروع میکنیم روی احساساتمون، روی احوالات درونی خودمون کار میکنیم، تغییر از اون نقطه شروع میشه و یواش یواش احساس
حال بهتر درمون شروع میکنه به رشد کردن. Yeah, so to me, I know the next question is, so how? We all know we have to change our feeling. We have to just do something, but how? With all this negativity, you know, we have no control. And what shall we do? I know your answer, but I want to... Do you know my answer? I think so. Yeah. Well, what I would say is that we have to bring ourselves back into the now, into this moment in time, because very often a lot of our stress comes from thinking about things that have happened or thinking about what might happen. And in the very current moment in time, like right now, Lily, you know, we're here on this call, and this all this stuff in the outside world is going on. Yeah. But really, is there much going on for me and you right now other than this call? You know, so if we were very highly present here now, we could come to a place of stillness within. We could come into a place of coherence within. And it's almost like we begin to feel more safe within this moment, you know. The world still goes on outside of us, but we can create that safeness with feeling of safety within us. Yeah. Yeah, absolutely. I'm trying to make a note to just not lose. I miss. That's why I'm writing. Yeah. Okay. نکته‌ای که اشاره کردم، من به خانم تانیا گفتم میتونم حدس بزنم جواب چیه، ولی بزرگترین سوال دوستای من که اینجان اینه که خب چطوری ما با این اوضاع و شرایط میتونیم خودمون رو تغییر بدیم، احساسمون رو تغییر بدیم یا حال بهتری تجربه کنیم؟ غیر ممکنه. و خانم تانیا، من با توجه به اینکه سال‌هاشون کار کردم و از شاگردانشون هستم، برام جوابشون کاملا آشنا بود و اونم اینه که واقعیت اینه که همه ما با کلی ماجرا تو زندگیمون در جریان درگیریم. همین الان من و تانیا، یعنی مثالشون این بود، من و تانیا داریم با هم دیگه گفتگو میکنیم توی این مصاحبه. هر کدوممون توی زندگی خودمون کلی ماجرا در جریان، فکر، مشغولی، نگرانی، هر چی که فکر بکنید در جریانه. ولی وقتی که ما اینجاییم تو این لحظه و داریم سعی میکنیم این چیزی که الان داره اتفاق میفته رو درست انجامش بدیم و تمام تمرکزمون روشه، شروع میکنیم به اون احساس استیبیلیتی، احساس قدرت رو توی خودمون تقویت کردن. وگرنه همینی رو هم که الان داریم انجام میدیم ممکنه دستخوش مشکل، چالش و نگرانی بشه. و یه نکته‌ای هم که در واقع وجود داره اینه که ما مدام درگیر چی ممکنه بشه، چی میشه، حالا آینده چی میشه، روزای بعد از کرونا چیه، روزای قبلش چه بلاهای سرمون اومد، چه اتفاقاتی افتاد. مجموعه اینا ما رو تحت فشار روانی قرار میده و باعث میشه که ما توی خودمون، توی درونمون، و کلمه‌ای که من هیچ وقت فارسی خوب براش پیدا نکردم، کوهرنت، اون وایبریشن درست و اصیلی که ما باید توش باشیم از دست میره. وقتی تو موجی از نگرانی قرار میگیریم دیگه هرگز نمیتونیم توی اون کوهرنت، تو استیت کوهرنت، یا باید بگردم کلمه خوب براش پیدا بکنم، توی اون استیت روانی درست نمیتونیم قرار بگیریم و از اینجا میشه که هی ضعیف و ضعیفتر میشیم. Yeah, Tanya, and you know, I'm absolutely agree with you. You know, all the stuff you mentioned about being in the moment, just, you know, have a focus on what we do right now, except whatever going on outside of us in the external world. And still, I know there is a challenge. It's a big challenge for people to just live in the moment, being in the now, and feel that, you know, that state of stability, that coherence. Do you know what I mean? Yeah. So to me, tapping on a daily basis has been a life-changing game. And, you know, during the lockdown, and I was thinking without tapping what I wanted to do. It was my, of course, you know, with tapping, MBIR also, it has been my one of my magic wands in my self-help toolbox. So, and
you know, MBIR is so fascinating. That's why me and my friends are really excited about this call because, you know, we are craving to reach that feeling of that inner peace, that the inner peace which comes with more power. So to me, I would say it would definitely build up with the tools such as EFT and MBIR. But you know, this is my opinion, and I would like to hear your thought on that. I think I love both of the approaches, by the way. I love EFT, as you know. And I love MBIR as well, because they're both really nice ways of working on ourselves or even on clients and creating profound change. And, you know, they're very, very powerful, and they work in alignment with how our body functions. You know, so I think with MBIR, what we're looking at, how I see MBIR working is that it supports the body's natural healing mechanisms. So really, it's just a lovely technique that works in alignment with how we function. And the thing is, our body knows how to come back to balance. Our body knows how to deal with all these stresses we've experienced in the last year. But because it's been ongoing, constant stress, I think for most people, unless they've done some specific technique, they're probably in a stress response right now, maybe not even switched off, you know. And then what happens, carry more stress and more stress going forward. And you're living in stress. And when you do that, actually, it actually turns off your immune system. If you're living in a place of stress, your body will give priority to surviving these threatening situations around you. Yeah. And your immune system will not be strong. And I think right now is a time when we do want to have a strong immune system. Yeah. So bringing ourselves back into balance, bringing ourselves back into the now, allows us to strengthen the immune system and kind of come out of that stress response. Yeah. Okay. بله، ما در مورد این صحبت کردیم که چطور شرایط استرس‌زا همه اینا هست، ولی آسون نیست که ما برگردیم به در واقع شرایط پر اطمینان یا شرایطی که کاملا استیبل هستیم. ثبات احساسی برامون آسون نیست. و من به خانم تانیا در واقع نظرم رو گفتم که برای خود من در طول این لاکداون و قرنطینه تپینگ، EFT و MBIR چطور تونسته کمکم بکنه و یکی از ابزاری بوده که توی جعبه ابزار خودیاری من وجود داشته و هر روز به کمک من اومده تا بتونم شرایط رو، اوضاع قرنطینه رو و همه مسائل رو که همتون میدونیم و بهتر و بهتر هندل بکنم و با سلامت بیشتری، با حال بهتری ازش گذر بکنم. و چیزی که خانم تانیا مطرح میکنه، میگه که خب بله، ما میدونیم که EFT و همینطور MBIR چقدر میتونه به ما کمک بکنه، به این خاطر که خصوصا با MBIR چون ما امروز میخوایم در مورد mindfulness based inner repatterning صحبت بکنیم، به این خاطر که توی این روش که خیلی هم پیشینه علمی بسیار قوی داره، ما توی این روش کاری که میکنیم کمک میکنیم بدن و روانمون رو و هورمون ها رو همه رو به یک الاینمنت و به یک توازن برسونیم. وقتی اینها به توازن رسید، میتونه اون پروسه شفا و درمان شدن در بدن ما شروع بکنه به جریان پیدا کردن. حالا فرقی نمیکنه درمانی که ما دنبالشیم برای استرس یا برای بیماریه، ولی مسئله اینجاست که زمانی که ما تو شرایط استرس‌های زیاد قرار داریم و نمیتونیم استرسمون رو مدیریت بکنیم و خصوصا توی 1 سال گذشته چون خیلی شرایط کلا پر استرس بوده، یعنی حتی کسایی که شاید اضطراب زیادی تو زندگیشون نداشتن یه لول های از اضطراب وارد زندگیشون شده
پس در نتیجه چون یه استرس مداومی در طول 1 سال گذشته بوده، حتی ممکنه خیلی از شماها تلاش کردید از روش‌های مختلف کمک بگیرید که آرامش رو به خودتون برگردونید ولی نتونستیم، بخاطر این جریان همینجور ادامه داشته. از طرف این نکته‌ای که خیلی خیلی الان مهمه اینه که ما باید بتونیم تعادل رو به بدنمون، به هورمون‌ها و به روانمون برگردونیم، چون تو این دنیا و تو این لحظه همه ما نیاز به بالانس داریم، نیاز به سیستم ایمنی بدن داریم و سیستم ایمنی بدن ما زمانی که ما در شرایط استرس و فایت و فلایت یا همون جنگ و گریز قرار میگیره اصلا درست کار نمیکنه. پس در نتیجه و نکته مهم اینه که باید بتونیم اون استرس ریسپانس رو، اون در واقع دریافت کننده یا گیرنده استرس رو توی مغزمون خاموش بکنیم تا سیستم ایمنی بدن بالا بیاد و حال روانیمون بهبود پیدا بکنه و بدون این جریان تقریبا رسیدن به سلامت روان غیر ممکنه. اما اگه شما اون کاری که لازمه براش انجام بدین، نکته مهم و خبر خوب اینه که بدن خودش میدونه چطور به تعادل برگرده و بدن دقیقاً خودش میدونه چطور به سمت هیلینگ و بهبودی حرکت بکنه. اگر شما براش یه کار کوچیک بکنید و بهش کمک بکنید که توی این جاده بیفته. Yeah, sorry, it was a bit longer than usual. But thank you for being patient, actually. Yeah, so you know that's absolutely right what you said. And now, because you know we've been talking about MBIR and how its effect in our body and you know the immune system and everything, and I know there is a solid base of science behind the technique, the MBIR I mean. So is that possible to just ask you if you could give us just a brief overview of what happened within our body in terms of, you know, hormones and everything when we use MBIR, so then our audience can have a better understanding of what's happening in their body and maybe more encouraged to just carry on and do the MBIR. Yeah, well, MBIR starts by actually switching us into a place of safety. Okay. You know, because we have several different states we can go in. One is called the repair and regeneration state. And that's where our body begins to heal itself. And it's a natural state. And really, we should be spending quite a bit of time in the repair and regeneration state. And another state we have is fight or flight. That's where we feel stress, fear around us. Yeah. And again, when you go into fight or flight, your body will stop doing as much healing and repairing of itself because it's going to divert all your resources to survive in the situation. Of course, the worst state you can go in, or the even worse state you can go in, is what you call freeze and flop state. So it really depends on what degree of threat you're experiencing. However, if you want to reboot your system and come back into balance, you know, after maybe stress has happened to you or right now, yeah, you really need one of the easiest ways to do that is to bring yourself into the repair and regeneration state, which can be quite easy to do if you know how the body operates. So we can mechanically switch ourselves into the repair and regeneration state. When we do that, the body you know, we switch off the overproduction of hormones like cortisol, which is stress hormones. Yeah, we stop producing that. We begin to produce more feel good hormones, which are very, very natural. And we know when that's happening within us because we begin to feel really good feelings inside. I think it's hormones like oxytocin and things like that. Yeah. And in that state, when my body feels safe, it begins to repair and regenerate not only physical things, but emotional things, because the body likes to be in balance. So really, the first step of helping support your body doing that is to switch yourself out of the fight, flight, or stress responses and into this current moment and into the repair and regeneration state.
اوکی. خب من از خانم تانیا پرسیدم که ما میدونیم که MBIR چقدر میتونه کمک بکنه. حداقل دوستانی هم که تازه وارد هستن با این صحبتایی که ما کردیم ممکنه براشون جذاب شده که MBIR چیه، چجوری کار میکنه و همه این داستان ها. و من از ایشون خواستم قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ خود MBIR که چطور میتونیم ازش استفاده بکنیم، ازشون خواستم یه بیس خیلی کلی و سریعی در مورد علم و علمی که پشت MBIR هست برامون بگن و همینطوری که تو بدن ما چه اتفاقی میفته. چون اگر کسایی از شما MBIR رو تجربه کرده باشید تا به امروز ممکنه براتون عجیب باشه که دقیقا چی میشه که اینقدر بدن ما شروع میکنه به بهبودی و مشکل اینقدر سریع شروع میکنه به بهبودی پیدا کردن. ماجرا از چه قراره؟ منتها حالا من میخوام همون رو در واقع اتفاقی که توی بدن میفته رو براتون توضیح بدم که متوجه بشین و احتمالاً با هیجان بیشتری بخواید این تمرین رو با ما انجام بدید. مثلا اینجاست که با MBIR اولین اتفاقی که توی بدن میفته، ما بدنمون و ذهنمون به محدوده و قسمت سیفتی وارد میشه، یعنی ایمنی، امنیت. مغز و بدن احساس امنیت بهش دست میده و این نشون میده که اولین قدم اینه که ما نیاز داریم برسیم، یعنی ذهنمون، بدنمون نیاز داره به امنیت دست پیدا بکنه. و وقتی ما در شرایط استرس هستیم طبیعتا در شرایط سیفتی و امنیت هم نمیتونه باشه ذهنمون. حالا چندین نکته‌ای که اشاره کرد اینه که ما در بدنمون، در ذهنمون به صورت کلی مودهای مختلفی وجود داره. اشتباه گفتم، در مغزمون مودها و قسمت‌های مختلفی وجود داره. یکیش فایت و فلایت ریسپانس هست یا واکنش جنگ و گریز که اگر شما در مورد EFT مطالعه کرده باشید میدونید اختصاصا روی موضوع فایت و فلایت یا جنگ و گریز کار میکنه و بهش باعث میشه که نتیجه بخش بشه. یکیش مود فایت و فلایته که وقتی ما استرس داریم، وقتی میترسیم، آژیر خطر تو مغزمون روشن میشه و اینطوری میشه که در واقع بدن ما، مغز ما دریافت خطر میکنه و شروع میکنه سیستم دفاعی فعال میشه، از ما مراقبت میکنه. حالا وقتی ما روی فایت و فلایت ریسپانس هستیم، اصلا مغز ما نمیره رو مودهای دیگری که مود سلامت ما هست. یه مود دیگه‌ای که داریم همه ما ریجنریت شدن هست. ریجنریت چیه؟ اینه که بازیابی کردن و بازسازی کردن تمام سلولامون و تمام ارگان هامون با این مود ریجنریت کار میکنه. حالا مود ریجنریت چه زمانی فعال میشه؟ وقتی که ما در شرایط نرمال و ریلکس و حال خوبیم. حالا اگر شما سالی که در حالت اضطراب و استرس هستین، اصلا این مود ریجنریت فرصت نمیکنه که کار بکنه یا روشن بشه، چون شرایط روشن شدن این بخش مغز شما اصلا فراهم نیست. و یکی از بدترین مودهایی که ما میتونیم داشته باشیم مود فریزه. وقتی که ما قفل میشیم، فریز میشیم به خاطر ترس ها، به خاطر اضطراب ها و دیگه اون موقع هیچ کدوم از این فانکشن های ما کار نمیکنه. حتی زمانی که ما در حالت فایت و فلایت هستیم شاید هنوز شرایط خیلی بدی نباشه، ولی وقتی میریم رو مود فریز دیگه همه اسمش روشه، همه چیز فریز میشه و دیگه هیچ کدوم از فانکشن های درست مغز ما به درستی و سر جای خودش کار نمیکنه. حالا اتفاقی که میفته با MBIR، تانیا نظرش اینه که ما خیلی اگه بفهمیم بدنمون و مغزمون چطوری کار میکنه، برگردوندن اینا به حالت نرمال خیلی راحت میشه. این کاریه که ماها یادش میگیریم در اثر تمرین کردن هامون، در اثر تمرینی که داریم انجام میدیم، مدام بدنمون رو به مود ریجنریت برمیگردونیم. اما خیلی پوز نداده باشم، اما اگه قرار شما هم یاد بگیرید چجوری ریجنریت کنید، EFT و همینطور MBIR یکی از اون روش هاست که باعث میشه که اولا هورمون feeling good یا احساس خوب توی بدنمون جریان پیدا میکنه و یعنی شروع میکنه به ترشح کردن که اکسیتوسین یکی از اون هورمون ها هست، همینطور اندروفین هم یکی از اون هورمون ها هست که توی بدنمون شروع میکنه به ترشح کردن وقتی که ما MBIR رو شروع میکنیم به استفاده کردن. و بعد در این حالت نه فقط بدنمون شروع میکنه به مود ریبوت میره و شروع میکنه به ریجنریت کردن، بازسازی دوباره، تعمیرات تو بدنمون شروع میکنه به رخ دادن،
نه تنها اون اتفاق میفته، قسمت مود فایت و فلایت یا جنگ و گریز که واکنش ترس و اضطرابه هم سریعا خاموش میشه. و این مهمترین اتفاقی که ممکنه شما اگر اضطراب رو تجربه میکنید، افسردگی تجربه میکنید، ممکنه که سالها و سالهاست دارو مصرف میکنید، خیلی تلاش ها میکنید، ولی این موده خاموش نمیشه که خاموش نمیشه. پس در نتیجه به کمک این روش خیلی سریع شما میتونید نحوه عملکرد ذهنتون و مغزتون رو شروع کنید به تغییر دادن و تغییر هورمونی حتی تو بدنتون شروع میکنه به اتفاق افتادن. So thank you for that, Tanya. It was a great explanation about what's going on, what's going on in our body when we do tap, and also we do MBIR. So for now, actually, I'm dying for the next step. Is it are we lucky enough to have a demo or something, to try MBIR? Yeah, I would love to do a demo because it's a very simple approach, a very simple technique that works in alignment with how the body functions. And I think people will understand it more if I do a demo. So Lily, you're going to have to be my demo subject. I'm used to do that. Thank you for volunteering, Lily. Yeah, of course. So also, are we going to do something, for our audience as well, so they can have they a can go? Join in. They can join in. The only thing I would say is I would prefer if they're not driving cars whilst they're joining. Safety comes first. Simply because you can become quite relaxed in this technique. And it might not be appropriate if you're using machinery or you're there with a hacksaw. Yeah. So find yourself a nice, safe place where you have a moment to do this. That would be brilliant. I'm going to just guide you through a few little things so that people understand it as I go forward. So I'm not going to go fully into the technique first off, because you know, Lily, that first off in this technique, we create the place of safety. In other words, we bring ourselves back into the repair and regeneration state. But before we go there, what I'd like to do is just show how we can use our eyes and the focus of our eyes to begin to switch ourselves out of fight or flight and into repair and regeneration. It's just something very simple that we can do that is part of this process. Yeah, perfect. So let me just go for this bit. Okay. خب خانم تانیا، من بهشون گفتم دیگه با این همه توضیحات باحالی که ما در مورد MBIR دادیم دیگه نمیتونیم صبر کنیم که بریم و این MBIR رو تمرین بکنیم، تجربهش بکنیم. میدونم شما هم اگر خصوصا تازه وارد باشید خیلی دوست دارید که بدونید حالا این MBIR چی هست و چجوری کار میکنه. خانم تانیا در واقع از من خواستن که داوطلب بشم و مدلشون بشم که ایشون این تمرین رو روی من انجام بدم. من گفتم که عادت دارم به این ماجرا، تمام زمانهایی که دستیار ایشون هستم در کلاس ها، و ایشون در واقع الان میخوان فقط یه تیکه اول رو انجام بدن. ما نمیخوایم کامل بریم توش، به خاطر اینکه این یه ماجراییه که در واقع نیاز داره به اینکه تیکه تیکه باز بشه تا کاملا باش احساس راحتی بکنه. اول از همه، مثل همه کسایی که دانشجوی من باشن احتمالاً به این بخش آشنا، خانم تانیا تاکید کرد به اینکه در جای امن و ایمن خودتون قرار بگیرید، به هیچ وجه در حال رانندگی نباشید، کاملا سیف باشید، یه جای راحت رو انتخاب بکنید توی این لحظه، چون احتمال اینکه خیلی ریلکس بشه بدنتون زیاده و حتما توصیه اینه که در حال رانندگی نباشید یا کاری که نیاز به هوشیاری کامل داره. حالا نمیگیم لزوما قرار اتفاقی بیفته، ولی ما موظفیم که بخش سیفتی و ایمنی رو براتون توضیح بدیم. و بخش دوم که ایشون مطرح کردن اینه که ما اینجا میخوایم در رابطه با ارتباط اعصاب چشم هامون با مغزمون و همینطور کاری که چشم هامون توی این تمرین برامون میکنه، کمکی که به ما میکنه برای اینکه روی اون مود ریجنریت بریم، مودی که بهش نیاز داریم بریم، در واقع قرار اول اون تیکه رو انجام بدیم. یک از دوستان پرسیدن که میتونیم
همزمان انجام بدیم؟ بله، شما هم میتونید همزمان انجام بدین، فقط همین که جاتون یه جای سیف و ایمن باشه، راحت باشید توی جاتون و همزمان با ما فقط این تمرین رو انجام بدید و آشنا بشید با اتفاقی که داره میفته. فقط اگه اجازه بدین من کامنت ها رو ببندم چون یه کمی حواسم پرت میشه. اوکی. Yes, we are ready, Tanya. All right. So the eyes, how you focus your eyes, and you know this, Lily, because I've done this, but I'm just, this is for everyone else. How you focus your eyes affects your physical state and your mental state. And the reason for that is if behind me right now there was a noise I didn't recognize, what would happen is obviously I'd want to turn to face it, but my eyes would go into a very tight vision. And my body would prepare itself for potential danger, you know, because you're thinking, oh, what's that? Yeah. All right. And so your eyes go into a tight vision state when that happens, called focal vision. Now, the opposite of that, so that's if there's some potential danger there. The opposite of that is where we come into an expanded vision state where not only can we see in front of us, but we can see to the sides of us. Yeah. And that's called peripheral vision. In that state, we begin to become more present in the current moment and we come into a place of feeling safe. So really, just by shifting how your eyes are focused, you can change your whole physiology. So I'd like to first start by showing people that. Okay. اوکی. و حالا همونطور که گفتم با بخش چشم ها و اعصاب چشم ها و کاری که توی تغییر هورمون هامون انجام میده میخوایم شروع بکنیم. اونم در مورد اینه که خانم تانیا میگه فرض بکنید همین الان که اینجا نشستیم یه دفعه یه صدای ترسناکی پشت سرمون بیاد که ما نتونیم بفهمیم این صدا چیه و نگران کننده است. کاری که میکنیم چه اتفاقی میفته؟ سریع برمیگردیم که بفهمیم پشت سرمون چه خطر احتمالی وجود داره و وقتی ما خطر احتمالی رو مغزمون سیگنالش رو دریافت میکنه، چشم ها به حالت تایت ویژن یا دید بسته میره، دیدی که تمرکزش اینجوریه که احیانا من دارم نشونتون میدم trying to show the tight vision. آره من دارم با شکل نشونتون میدم که تایت ویژن آدم اینجوری میشه، میخواد تمرکز کنه، میخواد سریع بفهمه چه خطر احتمالی هست و این نقطه وقتی چشم ما به این سمت و این حالت میره، اتفاقی که میفته اینه که فایت و فلایت روشن میشه چون دریافت سیگنال خطر میکنه. حالا نقطه مقابل این چیه؟ نقطه مقابلش دید گسترده است. وقتی که ما که توی انگلیسی بهش میگن پروفریال ویژن یا دید پیرامونی. دید پیرامونی دیدیه که ما همونطور که داریم روبرومون رو میبینیم، مثلا من همونطور که الان دارم شما رو میبینم میتونم به اطراف اتاق هم با گوشه های چشمم کاملا آگاه باشم که در اطرافم دارم چی میبینم. این دید پیرامونی، دید نرمال و عادیه که ما در واقع قاعدتاً باید روی این دید باشیم. وقتی رو دید پیرامونی هستیم، هورمون هایی که تو بدنمون ترشح میشه هورمون اضطراب به هیچ وجه نیست و این ماجرا باعث میشه که در واقع بدنمون و مغزمون احساس سیفتی و امنیت بکنه. حالا این چقدر باحاله. جذابیتش اینه که شما فقط فهمیدن همین و تغییر تمرکز چشمتون و ماهیچه های چشمتون میتونید بدنتون رو به مود سیف، ایمن و ریجنریت دعوت کنید. یعنی اصلا نمیخوای چی کاری بکنید. من که تمرینی که به شاگردان میدم اینه آقا در طول زندگیتون، در طول روزمره حواستون باشه رو دید پیرامونی باشید و اینجوری با تمرکز فقط به یه نقطه نگاه نکنید. و آره فکر کنم همه چیز رو گفتم. Yeah, that's right. Thank you for that. It's the same vision state if you're in the countryside and you looked out and very wide. That's where you become relaxed. Very natural. Very natural indeed. Mm-hmm. All right. Lily? Yeah. Yeah. Oh, shall I go for this one? Okay. Yeah. I didn't get that. Okay. I said it's a very natural vision state. A very natural vision state. Yeah. Mm-hmm.
Okay. So with that, خانم تانیا میگن این دید بسیار نرمالیه و دیدیه که من میگم از کارخونه که در اومدیم هممون با این دید به دنیا میاییم، بعدن اون دید تایت و اینا اضافه میشه و این دید همون دیدیه که این مدل دیدن وقتیه که ما میریم مثلا کانتری ساید، مثلا میریم دشت و دمن، میریم کویر، میریم جنگل، دیدمون خود به خود پیرامونی میشه. چرا؟ چون داریم تمام محوطه و زیبایی هاشو با لذت و ریلکس و آروم میبینیم و کیف میکنیم ازش. ولی ممکنه اگه توی یه جاده در حال رانندگی، توی جاده خیلی شلوغ در حال رانندگی باشیم، ناخواسته دیدمون اینجوری میشه. ولی وقتی میریم تو کویر، میریم تو جنگل، جایی که زیباست، توی یه روستا، خود به خود دید ما میره رو دید پیرامونی. شاید الان متوجه بشین چرا وقتی میرین روستا یا شهرهای کوچیک‌تر یا دشت و دمن حالتون خود به خود خوب میشه، چون دیدتون شروع میکنه به تغییر کردن. Yeah. All right, so I'm going to demonstrate how to adjust the focus of your eyes to begin to bring us into the now. So first off, Lily, and everyone who is listening out there who wants to join in this exercise, what I want you all to do is I want you to look forward with your eyes, just slightly, very slightly above the horizontal. So if you're looking forward, you might look straight there, but just slightly up a bit, just very slightly up. Yeah. Okay. حالا برای همه شماهایی که همراهمون هستین و دوست دارین که این تمرین رو با ما انجام بدین، ازتون میخوایم که روبروتون یک نقطه ای رو، خصوصا اگه یه دیوار ساده باشه کارتون راحت‌تره، روبروتون یک نقطه ای رو انتخاب بکنید و در واقع خط افق رو در نظر بگیرید، یک کم بالاتر از خط افق رو به اونجا فقط نگاه بکنید. All right. And as you look forward with your eyes very slightly up, find something in the distance to focus on. اوکی. و همینطور که دارین به اون قسمت یکم بالاتر از خط افق نگاه میکنید، یک چیزی رو انتخاب بکنید روی دیوار روبروتون یا هر چیزی که هست که بتونین فقط به اون تمرکز کنید. And as you focus on whatever you're looking at in the distance, just soften the muscles of your eyes and allow the vision to expand out to the sides whilst you're looking forward. و همینطور که روبروتون رو نگاه میکنید، اجازه بدین که دیدتون گسترش پیدا بکنه تا به کناره ها و در واقع یک دید باز الان تجربه بکنید. And remember to breathe when you do that. و حواستون باشه که نفس بکشید. اونقدر تمرکز نکنید که نفس یادتون بره. فقط نفس معمولی بکشید. Yeah. And as you do that, so as you allow your vision to come out to the sides and you breathe, soften the muscles of your eyes. و همینطور که روبروتون رو نگاه میکنید، حواستون به نفس معمولی کشیدنتونه، ماهیچه های چشمتون رو شل کنید. از اون فشار درشو بیارید. Yeah. And you'll know when you're doing that right because it feels nice. و زمانی میتونید بفهمید که دارین درست انجامش میدین که دقیقا احساس خوبی با این کار داشته باشه، یعنی فشاری رو حس نکنید، قشنگ چشاتون ریلکس و بدون فشار. Yep. So as you're doing that, Lily, what are you feeling when you're that right now? Yeah, I feel nice actually. Yeah. And much more relaxed, you know. I just realized how much tension I was carrying around my eyes without knowing that. Yeah. Now, people can, I'm going to do that again, but I'm going to extend it a little bit. People can close their eyes if they prefer or have their eyes open. Yeah. اوکی. خب خانم تانیا از من پرسیدن چی تجربه میکنم، حالا منم از شما میپرسم چی تجربه میکنید. برای خود من یه لحظه به خودم اومدم که چقدر چشمامو شاید تنشن و فشار روشون هست یا دارم خیلی توجه و تمرکز به خرج میدم و قاعدتا وقتی این کار انجام میدید باید عضلات چشمتون آروم باشه. حالا ما میخوایم دوباره این کار رو انجام بدیم، این تمرینو، ولی یه ذره گسترده ترش میکنیم. All right. So
Again, just look forward with your eyes slightly above the horizontal. Choose something to look at. And then soften your eyes, soften the muscles of your eyes, and allow the vision to expand out. And breathe. دوباره به روبروتون نگاه بکنید، یکم بالاتر از خط افق، و ماهیچه های چشمتون رو کاملا شل بکنید. نفس بگیرید و اجازه بدین که دیدتون گسترده بشه. And if they're doing it with their eyes closed, if you do it now, Lily, with your eyes closed, I want you to feel the muscles at the front of your eyes as if you're looking at something in the distance. Yeah. So if you close your eyes. همینطور میتونید شما کار رو کاملا با چشم بسته انجام بدین، که با چشم بسته هم این تمرین رو انجام بدید و اگه چشماتون بسته است انجام میدم، سعی بکنید که داخل چشمتون و ماهیچه های چشمتون بکنید که هیچ فشاری روشون نیست. All right. So, as you imagine looking at something in the distance, just soften the muscles of your eyes beneath your eyelids as if you are expanding the vision. So not only have you do a sense of the muscles at the front, but also at the sides. And just allow the muscles to be nice and soft. And breathe. توی این مرحله دقیقا همینطور که روبروتون نگاه میکنین، حالا چه با چشم باز چه با چشم بسته، حواستون باشه که فقط دیدتون رو گسترش بدین، نه فقط نگاهتون رو، حتی ماهیچه های چشمتون رو، همه چیز رو رها بکنین و اجازه بدین که تمام پیرامونتون رو ببینه و نفس عمیق بکشید. کلا حواستون به نفستون باشه. And even imagine what your eye muscles would feel like if they were smiling, Lily. و حالا تصور کنین که اگه چشماتون داشت میخندید و لبخند روش بود، چه حالتی میتونست باشه؟ لبخند روی ماهیچه های چشماتون بذارید. And what does that feel like for you? و الان چه احساسی دارید تجربه میکنید؟ Very relaxed. All right. So what we're doing is we're switching the body into the now by using our eyes. But what I'm now going to do is I am going to put it all together because we do a lot more in the mindfulness-based inner repatterning than that. So we're going to bring our body into a place, a state of safety. Switching off the stress. Yeah, perfect. خب الان با این کاری که ما الان انجام دادیم کمک کردیم که بدنمون رو و ذهنمون رو به همین الان بیاریم، فارغ از تمام مسائلی که میتونیم داشته باشیم. و چیزی که میخوایم انجام بدیم، این کار رو فقط با چشمامون انجام دادیم. حالا میخوایم یک کمی بزرگترش بکنیم و کمک بکنیم که بدنمون هم به لحظه بیاد و در واقع میخوایم یکم به سمت تکنیک بریم. من همین الان که دارم میگم خودم هم احساس ریلکس بودن و شل شدن میکنم. خدا عاقبتمون رو در انتهای این لایو بخیر کنه. تانیا, I already feel so relaxed. Yeah, it's very, yeah. Your body can switch to a very safe place very rapidly, yeah? Yeah. All right. So what I want you to do is I want you to get the fingers off one hand, the fingertips, yeah? Right. And I want you, what's that? Yeah. I want you to find where the two collarbones meet here. Yeah. Go about 3 inches down onto the chest area here, the thymus point. Yeah. Yeah. And tap. All right. Yeah. خب حالا میخوایم به اضافه چشم هامون که با هم تمرین کردیم در قدم اول، حالا میخوایم نقطه تپینگمون تو این روش رو هم شروع بکنیم، اضافه بکنیم. کاری که میکنیم اینجا، این نقطه‌ای که کالربون یا قفسه سینمون استخوناش ترقوه به هم میرسه، تو این نقطه در نظر بگیم و حدود 3 اینچ پایین میایم. چیزی میشه تقریبا اینجا میشه و بهش میگیم تایمس پوینت، نقطه تایمس، که میدونم توی فارسی به نقطه تیموس
در واقع ترجمه شده و خیلی آروم شروع کنیم به تپ کردن، ضربه زدن. And breathe. و نفس میکشیم. فقط نفس میکشیم. And now you can choose to have your eyes open or eyes closed. و الان میتونین انتخاب کنین چشمتون باز باشه یا بسته باشه. دوباره میخوایم همون تمرین رو از سر شروع کنیم. And as you're tapping, look at something in the distance, or if your eyes are closed, imagine the muscles as if you were looking at something in the distance. و همینطور که روبروتون رو نگاه میکنید، در دوردست نقطه‌ای رو در نظر دارید، فقط نگاه بکنید به روبروتون یکم بالاتر از خط افق و اگه چشماتون هم بسته است چشمایی نداره، به حالتی باشید که انگار دقیقاً ماهیچه‌های چشمتون داره دوردست رو نگاه میکنه. And then soften the eyes and come into the nice surround vision. و حالا چشماتون رو ماهیچه‌هاش رو شل بکنید، دیدتون رو گسترش بدین، حتی اگه چشماتون بسته است احساس کنید که دارین کنارها رو هم میبینید و دیدتون رو باز بکنید. And imagine what the muscles of your eyes would feel like if your muscles were smiling. و تصور بکنید اگه چشماتون داشت لبخند میزد، ماهیچه چشماتون چه شکلی بود. با چشماتون لبخند بزنید، روی ماهیچه های چشماتون لبخند بذارید و همینطور به تپ کردنتون هم ادامه بدید. And breathe. و نفس بگیرید. And as you do that, tap nice and slowly. و همینطور که نفس میکشید و دید پیرامونیتون رو حفظ کردید، شروع کنید به خیلی ملایم و خیلی با سرعت کند ضربه زدن. Breathing at a pace that is right for you. با اون سرعتی که نفس کشیدن نرمال خودتونه، با اون فقط نفس بکشید. And what are you now feeling, Lily? What's happening for you? Already feel very relaxed and I feel relaxed now. All right. So I want you to just set the intention, a thought in your mind for what you want to happen here now. حالا از همتون میخوام که اینجا توی ذهنتون یه هدف، یه فکر، یه چیزی که اذیتتون میکنه و دوست دارید که اینجا و این لحظه شروع کنه به بهبودی، به شفا بخشی، تو ذهنتون بیارید. لازم نیست بزرگترین مشکل زندگیتون باشه، حتی میتونه همین برگشتن به بالانس روحی روانی باشه، گرفتن قدرت روحیتون پس باشه. به ذهن بیاریدش. An intention is an instruction. You're telling your mind and body what you want. این هدف، این اینتنشنی که الان دارید برای تو ذهنتون، این نیتی که دارین تعیین میکنین و جملاتی که ما به زودی بهتون خواهیم گفت، در واقع یه دستورالعمله، یه دستورالعمل برای مغزتون که دارید بهش اطلاع میدین قراره چی کار بکنه و چه اتفاقی براش بیفته. So keeping yourself into a nice soft vision state. و توی همون حالت دید پیرامونی و لبخند روی چشم بمونید و الان اینتنشن و نیتمون رو میخوایم با هم دیگه تنظیم کنیم. Set the intention. I now intend to release anything that is blocking me from being in a place of inner peace and joy now. Every moment is now. تمام هدفم اینه که توی شرایطی قرار بگیرم، توی وضعیتی باشم که هر چیزی که مانع من میشه که احساس آرامش و حال خوب داشته باشم رو آزادش میکنم. And set the intention. I intend to do that in a very safe and healthy way for me. حالا من قصد دارم، نیتم اینه که بتونم این کار رو برای خودم بکنم، این آرامش رو به خودم بدم، ولی در یه شرایط کاملا امن و ایمن. حواستون باشه که چشاتون رو دید پیرامونی باشه هنوز. Now that you've done that, Lily, just make sure you're in peripheral vision, soft vision, and breathe. مطمئن باشید که دیدتون پیرامونیه، لبخند روی چشماتون، رو ماهیچه‌های چشماتونه و نفس بگیرید. And bring your awareness
to any places of tension within your body. Just scan down through your body. و تمام آگاهیتون رو تو این لحظه به هر جایی از بدنتون که احساس تنشن و فشار میکنه، هر جایی از بدنتون که آروم و ریلکس نیست رو بهش آگاه بشید و در واقع بدنتون رو اسکن کنین تا پایین، ببینین کجا دارید فشارها رو نگه میدارید. All right, no need to analyze it, no need to understand it. Just be aware of the tension as if you are observing it. Yeah. اصلا نیازی نیست که این پروسه رو، این تنشن و فشار توی بدنتون رو آنالیز کنید یا بفهمیدش که چرا این احساس رو دارید. فقط کافیه که مشاهده گر باشید، فقط ناظر باشید بر این فشار توی بدنتون. And as you let your awareness be on the tension, allow it to be there. Accept it is there without any judgment on it. Just allow it to be. و حالا اون فشار رو، اون فکر مشغولی رو، هر چیزی که تو ذهنتونه الان ببینیدش که هست، بدون قضاوت، بدون آنالیز کردن، فقط بهش اجازه بدین که اونجا باشه و بپذیریدش. And as you do that, when you're ready, breathe in. و هر موقع همینطور که دارید همینطور که دارید این کار رو انجام میدین، دید پیرامونی دارین، لبخند روی چشمتونه، فقط نفس بگیرید و So breathe in, and when you're ready, breathe out, and have a sense of putting that tension outside of you. و یه نفس بگیرید و همینطور که نفس رو میکشید بیرون، نفس دارید میگیرید و میخواید نفس رو بدید بیرون، تمام اون تنشن و فشاری رو که دارید احساس میکنید رو بذارید بیرون از خودتون. And as you do that, make sure you soften your eyes and come into that lovely expanded vision state and breathe. و همینطور که اون فشار رو دارید بیرون از خودتون میذارید، حواستون باشه که روی چشماتون اون دید پیرامونی رو قرار بدین، اون دید راحت ریلکس رو روی چشماتون قرار بدید و نفس بکشید. And whatever you've put out there, allow that to be there. Accept it is there without judgment. Just allowing it to be. و همینطور که دارید این کار میکنید، این فشار رو روبروتون گذاشتید و دارید میبینیدش، فقط اجازه بدید که اینجا باشه، اجازه بدید که ببینیدش و بپذیریدش و نفس بگیرید. And now bring your awareness to what you are now experiencing within yourself. Within your, sorry, did it? Bring your awareness. Be aware of whatever you're now experiencing within yourself, whether it's physical feelings, thoughts, images, whatever. و الان توی این لحظه فقط آگاه باشید به اینکه همین الان چی دارین تجربه میکنید، هر چیزی که هست، هر احساس جدیدی که تجربه میکنید، تصویری به ذهنتون اومده، هر چیزی که هست، فقط آگاه باشید به احساس الان و این لحظتون و خیلی ملایم به ضبط کردنتون ادامه بدید. And what are you now experiencing, Lily? What's happening for you? Yeah, I feel kind of, I'm more aware of the tension that I had in my shoulders, and I wasn't aware of it actually. Yeah, but it's a kind of feeling relieved. Yeah. All right. Does it feel a little bit better now than it did a moment ago? Yeah, of course. Yeah. With the palm of your hand over your heart, keeping your eyes lovely and soft. If there was a color now that could make it feel even more better, in a really beautiful way, notice what pops to mind. اوکی. خب حالا تو این لحظه اگر احساس بهتری تجربه میکنین، کما اینکه من متوجه یک فشاری توی کتفم شدم که خیلی بهش آگاه نبودم و این شروع کرد به آروم شدن که من این فیدبک رو به خانم تانیا دادم.
حالا اگر شما هم احساس بهتری دارین، آگاه شدید به حستون و احساس میکنید کاهش پیدا کرده، دستتون رو روی قلبتون بذارید و ببینید اگه یه رنگ باشه که قرار باشه این احساس بهتر رو عمیق‌تر و بزرگترش بکنه توی بدنتون، چه رنگی میتونه باشه؟ هر چیزی که به ذهنتون میاد درسته. All right. And just have the intention to breathe that color through your hand, through your heart, without any effort. All you do is breathe. حالا تمام اون رنگ رو، هر چیزی که هست، فقط تمام نیت و هدفتون تو این لحظه این باشه که تمام رنگ رو فرو بکشید توی گلوتون، توی قلبتون، توی قفسه سینه‌تون. اجازه بدین این رنگ جریان پیدا بکنه و تنها کاری که توی این لحظه لازم انجام بدید فقط نفس کشیدنه. All right. And what's happening now for you, Lily? What are you experiencing? Yeah, I feel very relaxed and sleepy, Tanya. So if there was a color that could help you even more in the most beautiful way, notice what pops to mind. اوکی. تانیا از من پرسیدن من الان چی تجربه میکنم، من گفتم که بسیار ریلکس شدم، ریلکس ترم و احساس حتی خواب آلودگی کم بهم دست داده و ایشون گفتن خب حالا اگه یه رنگ دیگه اگه شما هم تغییری دارید تجربه میکنید، هر چیزی که هست، اگر که رنگی قرار باشه وجود داشته باشه که این احساس شما رو عمیق‌تر و بزرگتر بکنه، این آرامش فعلی رو بیشتر بکنه، چه رنگی میتونه باشه؟ هر رنگی که هست بهش شک نکنید، فقط انتخابش کنید. Yeah. All right. And what are you now experiencing, Lily? Yeah. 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 And that color that came, yeah, what color came to mind when we said that just now? Yeah, it was pinky white. Yeah. Yeah. Now, I want you now to soften your eyes and have the intention to breathe that through your hand, through your heart, without any effort whatsoever. All you do is breathe. Yeah, should I just say that bit as well? Okay. از من پرسیدن چه رنگی رو دارم حس میکنم یا به ذهنم رسید. برای من یه سفید صورتی و اینها بود و گفتن حالا تمام این رنگ رو نفس بکش، توی دستت احساسش کن، توی قلبت احساسش کن و اجازه بده که توی بدن جریان پیدا بکنه و yeah. All right. So now when you bring your awareness back to the original tension, Lily, what's happening for you? Well, I don't want to come back. How are you feeling right now? Yeah, I feel quite relaxed and interestingly enough, it's kind of joy I feel. Mm-hmm. Yeah. Yeah. So put the palm of your hand over your heart. اوکی. خب حالا از من دوباره خواستن و فیدبک گرفتن که چه تجربه الان دارم که من خیلی زیاد احساس ریلکس بودن پیدا کردم و یه احساسی از یه مدل جوی یا شادی یا هیجان، نمیدونم، یه چیز اینجوری رو حس کردم توی خودم و یه آرامش ویژه‌ای رو و حالا از من خواستن شما اگر هر لولی که هستی فقط ما رو دنبال بکنید و ببینید شما چی تجربه میکنید و حالا دست دومتون رو روی دستتون بذارید، رو قلبتون و تمام اون رنگی رو که بوده اجازه بدین توی بدنتون جریان پیدا بکنه. yeah. And if there was a color that could help you feel even more joy in the most beautiful way for you, Lily, what comes to mind? و برای من کلمم جوی یا یه جور شادی بود، برای من احساس آرامش و شادی بود. حالا برای شما هر کلمه‌ای که هست نگاه بکنید، اگه قرار باشه یه رنگ باشه که دوباره اون احساس شادی، حالا هر چی مال شما هست،
اون رو عمیق‌تر و بزرگترش بکنه در ذهنتون. یه رنگ بهش بدین. Yeah. So what color comes to mind for you, Lily? It's green. And without any level of effort, keeping your eyes lovely and soft, just have the intention to breathe that color through your hand, through your heart. Without effort, all you do is breathe. و حالا هر رنگی که به ذهن شما هم رسید، هر چیزی که هست، بدون هیچ فشاری، بدون هیچ تلاشی و حتی بدون هیچ آنالیزی، فقط نفس بکشید و این رنگ رو فرو بکشید توی بدنتون، هر چیزی که هست رو، و اجازه بدین توی بدنتون جریان پیدا بکنه. هیچ تلاش و فشاری به خودتون وارد نکنید. تنها کاری که لازم انجام بدید نفس بکشید. All right, and what are you now experiencing, Lily? What's happening for you? I feel relieved, and I feel so relaxed right now. All right. So just set the intention now to heal or release anything that is blocking you from being in a place of inner peace and joy now, and just have the intention to breathe out through your hands, through your heart. And when you've done that, put your hands down. و حالا شما هم هر چی تجربه میکنید، فقط توی ذهنتون اینتنشن دوباره میخوایم ست کنید. نیت و هدفتون فقط این باشه که فکر کنید هر چیزی که مانع شما میشه که این آرامش درونی رو، این شادی رو در خودتون احساس بکنید، تمام نیتتون باشه که اون مانع رو پاکش بکنید، رهاش بکنید، بدون هیچ قضاوتی. فقط رهاش کنید و تنها کاری که لازم بکنید نفس بکشید، لبخند روی چشماتون باشه و هر موقع فکر کردید آماده اید میتونید دستاتون رو پایین بذارید و به حالت ریلکس خودتون تو این لحظه برگردید. Thank you for that. Yeah. How are you feeling now? Yeah, I feel even kind of light-headed, and Tanya, I've been surprised actually because I didn't expect to be your demo, and yeah, it's very soothing and relaxed feeling what I experience right now. So let's just turn on the comments to see what others experiencing. Yeah. من کامنت ها رو باز کردم که ببینیم شما چی تجربه میکنین، برای شما چطور بوده، تونستین با این تمرین ارتباط برقرار بکنید و چه تجربه‌ای داشتید. Yeah. I'm waiting for the response. Oh, good, great. So the response is, yeah, it seems they enjoyed it. Yeah. So for now, for anyone who, oh, right, okay, so let me just have a look on the comments. People saying thank you. It was very peaceful process. And oh, feeling relaxed and sleepy, which is normal. اوکی، اگه احساس خواب‌آلودگی میکنین، منم وسطاش احساس خواب‌آلودگی میکردم، خیلی هم سورپرایز شدم چون فکر نمیکردم قراره من دمو باشم توی این ماجرا و یکم لابلاش احساس میکردم دیگه نمیخوام ادامه بدم، بذارید من برم. و they keep saying it was so wonderful and so relaxed process. So I'm happy that everyone having a very deep and new experience. So everyone's saying thank you to you. And some people have had experience of being in tears and crying, which is, I think that could be normal as well, isn't it? It is normal as well, because what you're looking at is we've been through a very, very stressful phase, absolutely stressful phase. Yeah. And
you know, a lot of emotion might be still locked inside of us. And when your body goes into repair and regeneration, it wants to deal with that emotion to bring you back to balance. So sometimes we may cry, but if you begin to cry, you just start to tap here and let it happen. Yeah. Yeah. So does it mean when you say the regenerate mood needs to just deal with the emotion, does it mean it has to release all the emotion or solve the emotion, or no, it doesn't need anything to, you know? Well, it likes to bring us back to balance. Yeah. So we might have some what you call unprocessed memories, stressful baggage we're carrying, and it likes to deal with that, you know, because the body likes to be in balance. So once you come into repair and regeneration, it starts to repair you and regenerate you by dealing with what you've been carrying. So it's no need to understand what you feel. It's just let it happen and tap. Yeah? And slow the tapping down so it's nice and slow, and observe it as if you're being mindful of it and allow it to be. Fantastic. Yeah. من چون توی کامنت های شما دیدم که خیلی خدا رو شکر من خیلی خوشم که شما تجربه جذاب و جدیدی داشتین و کاش میشد حالا من بشینم کامنت های شما رو بخونم، ولی خب دیدم که چند نفری گفته بودن که اشک ریختن یا احساساتی شدن. من سوال کردم که آیا این طبیعیه و چرا اشک ریختن توی یک پروسه بسیار ریلکسی مثل این برای شماها اتفاق افتاده؟ و خانم تانیا میگن به خاطر اینی که ممکنه احساس ما خیلی سال سخت و پر استرسی هممون پشت سر گذاشتیم، به اضافه استرس ها و مسائل شخصی که هممون داشتیم. در نتیجه مسئله اینه که وقتی ما میخوایم به مود ریجنریت بریم، چیزی که الان شما همتون تجربه کردین، داریم میریم که وارد مود ریجنریت بکنیم بدنمون رو، وقتی داریم به این سمت میریم بدن و ذهن میخواد به بالانس و به تعادل برسه و برای اینکه بتونه به اون تعادل برسه باید اگه میخوایم یه چیزی رو تعمیر کنیم باید تمام اون مشکلاتش حل بشه دیگه. در نتیجه این احساس مثلا اشک ریختن یا بالا اومدن احساسات به خاطر اینکه اون ریجنریت داره تلاش میکنه اتفاق بیفته، اون تعمیراته و داره در واقع با احساسات شما روبرو میشه و احساساتتون بالا میاد. ممکنه کلی ماجرای حل نشده در جریان باشه، ولی مسئله‌ای که مهمه اینه که اصلا نگران نباشید. تنها کاری که بکنیم فقط به تپ کردنتون شروع کنیم به ضربه زدن، به تپ کردنتون توی این نقطه خیلی ملایم، تون ضربه نزنید، خیلی ملایم به ضربه زدنتون ادامه بدید و اجازه بدین که اون ایموشن، اون احساس، گریه، بغض، هر چی که هست فقط چیز بشه، آزاد بشه و شروع کنه به از بین رفتن. همین. و اصلا هم نیاز نیست که شما بفهمید که چرا اشکتون در اومد یا هی بخواید خودتون رو چک بکنین، قضاوت کنین، مهم نیست. فقط بدونین که دارین وارد مود ریجنریت میشین و این خیلی چیز عادیه که احساساتتون این لابلاها بیاد. به تپ کردنتون ادامه بدین و اجازه بدین که این مود توی بدنتون شروع به کار کردن بکنه. Yeah, that was great, and I'm seeing a lot of question actually, Tanya, here, and so many feedbacks, and yeah, the main well, I can see the main thing is about feeling relaxed, feeling joyful, and also feeling sleepy. And but there was a question about why we just tap on one point. یه سوالی اینجا بود که چرا فقط به یه نقطه ضربه زدیم، که حالا ما جایی که من جواب بدم ترجیح میدم جواب خود خانم تانیا رو بشنویم. Yeah. The very powerful point on the thymus point, very powerful point, a control point. So, you know, tapping on this point can affect so many. It's also the vagus nerve. Oh, yeah. Which is a very important nerve in the body, part of the autonomic nervous system, is all over this area. Right. So when we're tapping on here, we're actually influencing the vagus nerve. And the vagus nerve is a massive, as in is very important in fight or flight or relaxation, very important nerve in the body that we're stimulating in a good way.
great. سوالی که پرسیدین، چندین نفر باز پرسیدین چرا ما فقط به یه نقطه داریم ضربه میزنیم توی این روش. به این خاطر هستش که این نقطه بسیار نقطه قویه، نقطه تایمز روی مسئله خیلی اگه شما نگم چون یکم از ذهنم پرید، در رابطه با موضوع کنترل این قسمت کار میکنه. اما نکته مهمترش اینه که ما یه نروی تو بدنمون داریم، یه عصبی داریم به نام ویگس نرو که در مورد ویگس نرو توی یکی از همین مصاحبه های چند شب آیندهمون قرار مفصل صحبت کنیم که این ویگس نرو چیه و چرا انقدر مهمه. ولی این ویگس نرو یکی از عصب‌های خیلی خیلی مهم ما در بدنمون هست رو در واقع توی این محدوده بسیار در جریانه. برای همین خیلی شفا بخشه وقتی که شما از همین یه نقطه قدرتمند استفاده میکنین و این روش MBIR در واقع تلفیق EFT و در واقع EFT و مایندفولنس هست. برای همینی که مثل EFT معمول، یعنی EFT اصلی نیست، یک شاخه ای از این رشته است. برای همین به جای که به همه نقاط ضربه بزنید فقط به همین یه نقطه ضربه میزنید. Yeah, and there was also a question, Tanya. I'm going to basically, wrap up here. If there's, I think we covered a lot of really, really fantastic stuff here. But before we wrap up, there is a question about, is this technique like EFT could clear the emotions and problems such as the childhood traumas or those kind of thing from your past, or is it, what the level of deepness and using these on the deep stuff? I mean, it's a fantastic question, and because it seems so simple, and because we just used it on where we were feeling stress in the body, people may not realize the full scope of this technique, but it is an absolutely brilliant technique that supports the body in dealing with trauma. And, so I've used it with bereavement, grief, loss. I know it's being used in complex trauma. Right across the board, it's been used in pain, physical pain. A lot of different issues right across the board, belief systems, every issue you could imagine. This is a very powerful technique because you're just supporting the body to heal itself. The body knows how to do all of this, so this technique just allows the body to do it for you. Yeah. من یه سوالی رو اینجا دیدم که به نظرم سوال مهمی بود، اگرچه که سوالات خیلی زیاده. من فقط دارم اونایی که به چشمم میاد و به نظر مهمن رو میپرسم. یه سوالی که پرسیدین این که آیا EFT میتونه، این روش هم مثل EFT میتونه کاملا احساسات رو خنثی بکنه یا مشکلات در گذشته یا مسائل عمیق کودکی رو میتونه درمان بکنه؟ و پاسخ خانم تانیا این بود که بسیار سوال خوبیه، به خاطر اینکه این روش چون خیلی به نظر ساده میاد و آدم‌های زیادی امروزه دارن از این روش و همین لبخند گذاشتن روی چشم و تغییر دید و اینها استفاده میکنن برای اینکه فقط کاهش استرس پیدا بکنن و بتونن اضطراب‌هاشون رو مدیریت بکنن به صورت روزانه. ممکنه خیلی از آدم‌ها از پتانسیل واقعی و کامل این روش خیلی آگاه نباشن، به خاطر اینکه ما الان چیزی که انجام دادیم یه دمو خیلی کوتاه بود. با توجه به اینکه من خودم چندین ساله که دارم این روش رو برای مراجعینم کار میکنم، بسیار میتونه روند طولانی باشه و روی 1 ساعت این پروسه ادامه پیدا بکنه، ولی ما یه تیکه خیلی کوچیک رو انجام دادیم. حالا خانم تانیا میگن مسئله اینجاست که ممکنه شماها متوجه، چون خیلی به نظر ساده میاد، متوجه پتانسیل کاملش و اینکه چه کارهایی انجام میده نشید. اما سوال از این جهت خوبه که دقیقاً از این روش اختصاصاً روی تروماهای بسیار عمیق کار میشه، استفاده میشه. تروماهایی که حتی طرف نمیتونه در موردشون صحبت بکنه. همونطور که دیدید ما در مورد مشکل شما اصلا هیچ صحبتی نکردیم و شما همتون تجربه خوشایندی باهاش داشتین. پس در نتیجه و روی سوگواری، روی مسائل احساسی خیلی عمیق،
من خودم شخصا خیلی زیاد در مسائل تجاوزها به خاطر اینکه حریم طرف خیلی حفظ میشه از این روش استفاده کردم و خیلی قویه. چرا هم حالا اینقدر قویه؟ چون به قول تانیا بدن ما خودش میدونه چطوری باید خودش رو شفا بده. مثلا یه مثالی که همیشه تانیا میزنه، البته الان نگفت ولی همیشه این مثال رو میزنه، که شما وقتی دستت زخم میشه نمیای بگی که زود باش خوب شو، خودش شروع میکنه خیلی آروم، خودش اون هیلینگ توی بدن اتفاق میفته، چون بدن اینو کامل بلده. حالا وقتی ما رو مود ریجنریت نیستیم بدن نمیتونه هیلینگ نرمالش رو انجام بده، شفای درمان خودش رو انجام بده. ما با این روش در واقع داریم بدن رو ساپورت میکنیم و احساساتمون رو، مغزمون رو ساپورت میکنیم تا بتونه به شکل نرمالش همون کاری که در حالت عادی برای زخم کوچیک میکنه برای زخم‌های بزرگتر هم انجام بده. و در واقع این کاری که ما داریم انجام میدیم. به خاطر همین اصلا فرق نمیکنه موضوع چیه، هر موضوعی که شما فکر کنید و خصوصا موضوعات عمیق میتونید ازش استفاده کنید. و خود من معمولا این روش رو وقتی استفاده میکنم که دیگه به بنبست میخورم، یعنی دیگه نمیدونم باید چیکار کنم. Yes, thank you, Tanya. I was also adding some feedback on that about when I'm struggling with complex issues and I don't know what shall I do, and I can't deal with the big complex issues. I use MBIR because it's just fascinating and how it's work, how the just the feeling of being safe and also the personal forgot the word, but it's all about it's very gentle and their privacy. Oh, that was the privacy. Their privacy will be protected when you use this technique. So that's why I was keep adding these feedbacks on it as well. Yeah. I would say one thing, because the talk here is about the last year as well. I was speaking with a colleague before I come on the training course, one of the trainers, people I trained in this, and she was talking about using this technique with people who'd had long COVID, right, who still had not recovered from the consequences of having COVID. And she said how they were having difficulty breathing and stuff like that, and then feelings in the throat. And she said they like this approach because they don't have to talk. They couldn't, there was a difficulty saying too much. And she said, and it was a very supportive of helping them get back their health, because dealing with all the emotional things they'd gone through after contracting this illness, I think a lot of people were very much in fear at the beginning of the year. And if you then got ill, it could have been quite terrifying. And, so some people are taking a period of time to recover. So she's been using that with long COVID. Wow. And helping people improve that. Mm-hmm. Wow. Yeah, that's a really good point actually to be, to mention it. خانم تانیا الان اشاره کردن که یه نکته دیگه این که یکی از همکارانشون که این تکنیک رو استفاده میکنن از این روش برای بیماران و مراجعینی استفاده کردن که لانگ کووید رو تجربه میکنن، یعنی اون کرونایی که خیلی طولانی میشه و بهبود پیدا نمیکنه، حالا چه ایموشنالی و احساسی طرف خیلی تحت فشار قرار میگیره، چه خود اون کرونا روند درمانش خیلی طولانی میشه. احتمالا شنیدین که یک تعدادی هم بودن که انقدر کروناشون طولانی شده که حتی فکر کردن دوباره کرونا گرفتن، در حالی که همون کرونا بوده و به عنوان لانگ کووید ازش نام برده میشه. حالا خانم تانیا میگن که چقدر این روش تونسته کمک بکنه کسایی که در نفس کشیدنشون بسیار اذیت بودن تونستن بهبود پیدا بکنن در اثر بیماری بوده، کسایی که و بیشترین چیزی که دوست داشتن این بوده که تو این روش نیاز نیست صحبت بکنن. همونجوری که دقت کردیم ما اصلا صحبت در واقع شما هیچ صحبتی نکردید. خود همین برای بیمارانی که کووید رو در شرایط خیلی سخت و جدیش تجربه کردن خیلی خیلی براشون دلپذیر بوده و کلی ازش لذت بردم. Yeah, that was really great point. I didn't think about we can use it for the COVID as well, but that was really nice experience. Yeah, she's also taken into schools to work with young children who have been going through this, because I think they've had a lot of emotional things, having to wear masks, being isolated. So again, she's teaching a lot of children
how to do this, you know. No, that's the new possibility of using MBIR. Yeah. Now she's doing some lovely work with MBIR with young children because they've gone through a lot. You know, they've absolutely gone through a lot, these young children. That's a great idea, actually. I never thought about that, but that's really useful actually. So چیزی که الان خانم تانیا گفتن و برای من خیلی جالب بود، گفتن که همین همکارشون اتفاقا از MBIR برای بچه ها هم استفاده کردن، برای کسانی که چون به هر حال توی این یک سال گذشته بچه ها هم شرایط جالبی رو تجربه نکردن، هم خیلی آیسولیت شدن، ایزوله شدن توی خونه، ارتباطاتشون قطع شده، مدرسه نرفتن، مجبورن ماسک بپوشن و خیلی از چیزهایی که هیچ وقت تو زندگیشون نداشتن. من کسی رو سراغ دارم که بچه‌ش 1 سال و نیمه و هیچ تجربه از زندگی نرمال نداره، چون توی 1 سال زندگی نرمال نداشته و خانم تانیا میگن که این همکارشون روی بچه‌ها هم کار کردن و بسیار بسیار اثر بخش بوده که برای خود من بسیار جذاب بود و داشتم به خانم تانیا میگفتم که یک سری امکانات و آپشن های جدید به MBIR برای ما که استفاده میکنیم اضافه شد. Tanya, for now, I was just thinking about that ambition of finally one day we would like to have MBIR training courses by you for Farsi speakers, and just now, just this idea popped up again for me to just ask you if you are interested to do this for our audience, Iranians and Farsi speakers around the world. I would love to do it, Lily. I would love to be part of that with you. You know, that makes me really happy. I got little tears going to my eyes. Absolutely, some tears of joy, I think. I would love to do it. I would absolutely love to. Thank you so much. Thank you so much for all your support. You know, you've been always a big support for me to just, through my journey. خانم تانیا، من الان ازشون یه دفعه من مدت هست این ایده رو دارم که یه روزی بالاخره این دوره MBIR رو، دوره آموزش تخصصیش رو به عنوان درمانگر برای فارسی زبان ها بتونیم برگزار بکنیم. مدت هست این ایده تو ذهنمه ولی نشده که بشه هنوز و الان یه دفعه دوباره به ذهنم اومد که ما میتونیم این کار رو انجام بدیم و در دانشجویانمون بتونن درمانگر MBIR هم باشن و از این تکنیک فوق‌العاده برای مراجعینشون استفاده بکنن که خانم تانیا گفتن که خیلی خیلی خوشحال میشن و خیلی براشون لذت بخش اگه بتونن یه روزی چون این کارو بکنن. و چیزی که من خیلی هیجان زده شدم که اشکم از چشماشون گفتن اشکمو در آوردی با این پیشنهاد و خیلی هیجان زده هستن بابت اینکه بتونیم ما این کار رو برای دانشجوامون انجام بدیم، برای عزیزان فارسی زبان انجام بدیم که این ترینینگ کورس و این دوره رو در واقع بتونیم در ایران یا به صورت آنلاین برگزار بکنیم که یکی از رویاهای من، امیدوارم روزی به واقعیت بپیونده. خانم تانیا هم که همه جوره همیشه منو ساپورت کرده و من الان ازش تشکر کردم برای اینکه توی مسیر سفر من برای EFT تانیا یکی از آدم‌های فوق‌العاده در روند رشد و به ثمر نشستن رویاهای من بوده. So that was wonderful, Tanya, and it was kind of you. Before we wrap up, if there's anything you would like to share that we haven't mentioned, that's your time. And otherwise, is there anything that you want to share? Yeah, I would just a parting comment, really. I would say, whatever we experience in life, we can always come to a better place. Yeah. And just that there, whatever happens, we can always come to a better place. Mm-hmm. Yeah, that was so lovely, and it has even feeling of relief in it within the words. Thank you for that. خانم تانیا میگن که ازشون پرسیدم به عنوان آخرین حرف اگر چیزی دارن که دوست دارن که نگفتیم و دوست دارن بهمون بگن، و ایشون خیلی جمله جذابی گفتن که به من خیلی چسبید. این بود که توی هر نقطه از زندگیتون هستین، هر چیزی الان دارین تجربه میکنین، فقط کافیه اینو بدونید که همیشه هر نقطه هستید میتونید در جای بهتری خودتون رو قرار بدین، که خود من رو حسابی احساساتی کرد و خیلی بهم چسبید. Yeah, that was fantastic, Tanya. I just wanted to say a massive thank you on behalf of our community because you did a great job for our community. So I wanted to say a massive thank you to you for taking
time and joining us for this interview. It was fantastic as usual, actually. Well, it's absolutely lovely that you invited me, Lily. I mean, I love being part of your journey, you know. Thank so very lovely. So thank you for inviting me. Mm-hmm. Thank you so much. Thank you. Everyone here just saying thank you, and so happy and excited about your news to, you know, finally we could have this training course in Farsi as well. So everyone saying thank you. Thank you so much, and have a nice rainy day, Tanya. Oh, Lily, you ruined it. Rainy day. That's why you expect it's just the UK. Well, I'm going to have a nice rainy day now, so you can. I'm pretty sure. Yeah, it would be a beautiful. Thank you very much. Bye. Thank you. Bye. خب خانم تانیا، ازشون تشکر کردم، از طرف شما هم که در واقع yeah, I'm just translating the last part, Tanya, and yeah, that's fine. I think that there should be yeah, I can't find it, but yeah, I'm just translating the last bit, and we can just say goodbye to you as well. You just enjoy the rest of your day. Thank you. Thank you. Bye. I don't know how to escape. Oh, you don't know. There should be you know, I can't see it because it should be in your screen. I've got it. Look at it. اوکی، خب مشکل داشتیم در مورد خروجشون از برنامه. بله، من از طرف شما ازشون و از طرف خودم تشکر کردم که برای ما، برای کامیونیتی و جامعه فارسی زبانان این وقت رو گذاشتن، این محبت رو به من کردن، دعوتم رو قبول کردن. ایشون هم ابراز خوشحالی کردن. آخرش هم من بهشون گفتم روز بارونی باحالی داشته باشین، که دلیل خنده هامون این بود که ایشون گفتن آخه خرابش کردی دیگه، روز خوب بارونی. و آره دیگه همین بود. و خیلی خیلی ممنونم ازتون. این لایومون چقدر طولانی شد، اصلا ساعت از دست من در رفته، ولی خیلی خوشحالم که تونستیم این تجربه رو در کنار شما داشته باشیم. و خیلی خیلی شاید یک از رویاهای من اینه که روزی دوره MBIR رو نه به زبان من که به زبان خود تانیا در ایران آموزش بدیم، به صورت آنلاین آموزش بدیم، که فکر می‌کنم خیلی زود ما بتونیم این کار رو انجام بدیم، به محض اینکه بتونیم بتونیم جزوه و مطالب کلاس رو به فارسی ترجمه بکنیم. به امید خدا این اتفاق رو هم رقم خواهیم زد و خصوصا برای دانشجوامون، کسایی که مسیر درمانگری رو پیش گرفتن یا همینطور کسانی که انواع رشته‌های روانشناسی رو کار میکنن، تکنیک MBIR از معجزه آسا کمک میکنه که بدن به مود سلامت خودش برگرده، چیزی که در واقع هست ولی از دسترس مغز فعلا به خاطر مشکلات خارج شده. خلاصه اینکه خیلی خیلی ازتون ممنونم برای اینکه کنارمون بودین. اولین روز نشست سالیانمون بدین منوال از نظر من بسیار فوق‌العاده و شیرین گذشت و امشب بعد از این پست، یعنی بعد از این لایف که به امید خدا سیوش خواهم کرد، بعد از این پست در واقع یک پست جایزه براتون خواهیم گذاشت. همونطور که قبلا گفتیم قراره که هر شب 10 نفر از بین کسانی که زیر پست جایزه برامون از تجربهشون می‌نویسن، 10 نفر جایزه رایگان از طرف ما و تیممون هر شب دریافت خواهند کرد. خلاصه که منتظر باشید. به نظرم این روزها نوتیفیکیشن پیج ما رو روشن بکنین که به محض اینکه پست ها میاد بتونید جز اولین نفراتی باشید که بتونید از اون محتوا استفاده بکنین و بتونید توی قرعه کشی های هر شبمون تو طول این یک هفته شرکت بکنید. کلی جایزه باحال براتون تدارک دیدیم. مصاحبه فردا رو از دست ندید که اون هم فوق العاده است و بهتون نگم که چه جایزه شیرین و جذابی برای فردا شبمون هم آماده کردیم. به خدا میسپارمتون. براتون یه دنیا آرامش، سلامتی و حال خوب آرزو میکنم و تا فردا و یک گفتگوی جذاب دیگه. خدایا نگهدارتون باشه.